من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خوب هستید شما؟ زهرا زیشان سلام، خوب هستی شما؟ هستن زهرا زیشان؟ شب شما بخیر. خوب هستی؟ خانواده شما خوب هستن؟ بله خوب هستم. شام خوردی شما؟ نه الان نخوردم. شما داری چه کار میکنی؟ الان درس میخوانم. الان درس میخوانم. شما تکلیف‌هایتان را نوشتید؟ تکلیف‌هایتان را نوشتید؟ خیلی خوب. بچه های شما خوبند؟ بچه ها خوب هستند؟ بله خوبه. خوب. خانواده شما چه خبر؟ خوبه. خوب. شما کجا زندگی میکنی؟ در مشهد زندگی. انشاءالله که وقت خوبی داشته باشید. وقتی رفتی حرم برای ما هم دعا کنید انشاءالله. خوب. تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم السلام. بلی من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بلی آنها خوبند. خانواده شما چه خبر است؟ آنها هم خوب هستند، ممنون. شما بفرمایید، شما این واژه های جدید را نوشتید؟ بلی نوشتم. یاد گرفتی؟ بلی یاد گرفتم. بله بگو این چه رنگیه؟ الان از شما میپرسم. این چه رنگیه؟ این سبز است. کجا این سبزه؟ سوری این توسی است. احسن. این رنگ توسی است. بله این سیاهی وایت. بله. این چه رنگی است؟ این قرمز است، سرخ است. بله. این چه رنگی است؟ این بنفش است. این بنفش است. خیلی خوب. شما بفرمایید این چیه؟ این رنگین کمان است. احسن. این رنگین کمان است. رنگین کمان یعنی رینبو. رینبو. RAINBOW. این رینبو است. رینبو کجاست؟ رینبو در آسمان است. کی؟ بله. کی دیده میشه؟ این رنگین کمان کی دیده میشه؟ یعنی الان می نویسم. همه متوجه هستی؟ همه متوجه هستن؟ بله آقا. بله آقا. متوجه هستم. رنگین کمان کی دیده میشه؟ یعنی نہیں غلط ہوتا ہے. یعنی کب دکھتا ہے؟ بله. رنگین کمان کی دیده میشه؟ یعنی رنگین کمان کی دیده میشود؟ رنگین کمان بعد از باران در آسمان دیده میشه. متوجه هستید؟ بله آقا. بله. رنگین کمان بعد از باران در آسمان دیده میشه. رنگین کمان رنگ‌های مختلفی دارد. رنگ‌های مختلفی دارد.
متوجہ هستید؟ رنگین کمان رنگ‌های مختلفی دارد. هم سبز دارد، هم قرمز و هم زرد و هم آبی و مختلف رنگ دارد. مختلف رنگ‌های مختلفی دارد. متوجه هستید؟ بله. خب بله شما آقا. بفرمایید. خیلی خوب. این چیز این رنگین کمان است. این چی بود؟ چی بود؟ رنگین کمان بود. رنگین کمان کیونکہ اب تو ہے نہیں نا تھی. این چی بود؟ این رنگین کمان بود. رنگین کمان کی دیده میشه؟ رنگین کمان بعد از باران در آسمان دیده میشه. رنگین کمان چه رنگ‌هایی دارد؟ رنگین کمان رنگ‌های مختلفی دارد. رنگ‌های مختلفی دارد. مختلفی دارد. خیلی خوب. شما بفرمایید. بله. اسپری کلر چه میگویند؟ اسپری کلر؟ بله. اسپری رنگ. بله. اسپری رنگ. اسپری رنگ. برش. بله. برش پینٹنگ برش چی گفته میشه در زبان فارسی؟ قلم مو. قلم مو. متوجه هستید؟ چطور من از شما پرسیدم؟ چطور پرسیدم؟ یعنی پینٹنگ برش در زبان فارسی چی گفته میشه؟ چی گفته میشه؟ یعنی میں نے انگلش ورڈ اور دوسری زبان کا ورڈ یوز کیا. کیا ورڈ تھا؟ پینٹنگ برش. اسپری کلر. پینٹنگ برش. پینٹنگ برش در زبان فارسی چه گفته میشه؟ بے قلم مو. بے پینٹنگ برش. یہ دوسری زبان کا ورڈ ہے انگلش کا مثلا. بے پینٹنگ برش در زبان فارسی چه گفته میشه؟ چه گفته میشود؟ یعنی پینٹنگ برش کو فارسی زبان میں چه گفته میشود کیا کہا جاتا ہے؟ قلم مو. تو آپ کہیے بے پینٹنگ برش. بے پینٹنگ برش در زبان فارسی قلم مو گفته میشود. قلم مو گفته میشود. خب این چیه؟ ولی نمیدونم چیه. خب اسٹول بنا رہے ہیں. این چیه؟ در زبان فارسی چی گفته میشه؟ این چهار پایه گفته میشه. بله. 4 پایه گفته میشود. خیلی خوب. شما 4 پایه داری؟ بله من 4 پایه دارم. بله. شما بفرمایید بیشتر مردم روستا چه دارند؟ بیشتر مردم روستا چی دارند؟ بیشتر مردم روستا چه دارند؟ یعنی گاؤں کے لوگ زیادہ تر کیا رکھتے ہیں؟ نہیں، گاؤں کے لوگ زیادہ تر نہیں. مردم در روستا بیشتر چه دارند. جو آپ نے پڑھا، جو ابھی آپ نے ٹرانسلیٹ کیا، وہ کائے کا ترجمہ ہے مردم در روستا بیشتر چه دارند. بیشتر مردم در روستا چه دارند. گاؤں کے اکثر لوگ کیا رکھتے ہیں؟ ایک ہے گاؤں کے اکثر لوگ کیا رکھتے ہیں، ایک ہے گاؤں کے لوگ اکثر کیا زیادہ کیا رکھتے ہیں. بیشتر مردم روستا مزرعے دارند. بلی. گاؤں کے اکثر لوگ کھیت رکھتے ہیں. یا بیشتر مردم روستا دامدارند. دامدارند یعنی بلے آقا. دامدارند یعنی بھلے دیکھو دامدار یعنی بکریاں بھیڑ پالنے والے. بھلے گلہ بان.
غلہ جو بھیڑ بکریاں جن کے پاس پالتے ہوتی ہیں. ہے بیشتر مردم روستا دامدارند یا مزرعه دارند. دامدارند یعنی دامدار هستند. دامدار هستند. هستند. شما چه داری؟ بله؟ من اسپری رنگ دارم. بله شما بفرمایید شما آبرنگ از آبرنگ استفاده نمی کنی؟ چرا من آب رنگ از استفاده میکنم. آبرنگ استفاده می کنم. آبرنگ یعنی؟ واٹر کلر. بله استفاده می کنم. من از آبرنگ استفاده می کنم. آقای صورتی جواد سلام، خوب هستی شما؟ خانم هستی شما دیگه، فراموش کردم اسم شما. چی بود اسم شما؟ سیدہ ضیا رضوی سلام، شما خوب هستید؟ سلام علیکم آقا، من خوبم، شما خوبید؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. خب شما داری چه کار میکنی؟ من دارم درس میخونم. از درس ها راضی هستی؟ بله من درس راضی هستم. از درس ها راضی هستم. بله. خیلی خوب. شما شام نخوردی؟ الان نخوردم. خیلی خوب. شما هر روز دیر غذا میخوری؟ بله من هر روز دیر غذا میخورم. خانم معصومه سمانی سلام، شما خوب هستید؟ بله شب شما بخیر. صدای من میرسه؟ نه صدای شما نمیرسه. خیلی خوب. سبھی کے سلام، شما خوب هستید؟ صدای من میرسه؟ سلام. وعلیکم بله السلام. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. شما از آبرنگ استفاده نمی کنی؟ نه من آبرنگ از استفاده نمی کنم. شما از چه چیز استفاده می کنی؟ پنسل کلر، مداد رنگی استفاده می کنم. مداد رنگی. من از مداد رنگی مداد رنگی استفاده می کنم. شما از اسپری رنگ استفاده نمی کنی؟ بله. رنگ استفاده نمی کنم. خیلی خوب. شما نقاشی هم میکشی؟ بله من خواهی کشم. شما نقاشی هم میکشی؟ یعنی آپ ڈرائنگ بھی کرتی ہیں؟ بله من نقاشی هم میکشم. یعنی شما نقاش هستی؟ بله من نقاش هستم. خیلی خوب. شما بفرمایید. بله خیلی خوب. شما بفرمایید شما چه دارید؟ بله من کتاب دارم، قلم دارم، مداد رنگی دارم. شما نردبان ندارید؟ نه من نردبان ندارم. نردبان یعنی چی؟ لیڈر. بله لیڈر پوتیڑی. بله نردبان. خب شما بفرمایید به این در زبان فارسی چی میگویند؟ این چه رنگی است؟ در زبان فارسی چه گفته می شود؟ این زبان فارسی در سیاه. زبان فارسی زبان فارسی سیاه و مشکی مشکی می شود. گفته می شود. به این چی گفته می
این در زبان فارسی سیاه و سفید بے می شود. بے در زبان فارسی سیاه و سفید میگویند. سیاه و سفید میگویند یعنی سیاه و سفید یعنی بلیک اینڈ وائٹ. بلیک اینڈ وائٹ. کلر کو کیا کہتے ہیں؟ رنگ. نہ دیکھیے کلر بلیک اینڈ وائٹ اس کے اپوزٹ کلر رنگی رنگین. کلرفل. ہاں کلرفل بے بخشی کلرفل. کلرفل. کلرفل یعنی رنگین. خیلی خوب. شما بفرمایید. به سفید چی میگویند در زبان فارسی؟ سفید. سفید. به این چی میگویند؟ این زرد است. این در زبان فارسی زرد است. زرد می شود. زرد گفته می شود. به این رنگ چه میگویند؟ به این رنگ چه میگویند؟ اس رنگ کو کیا کہتے ہیں؟ این رنگ این صورتی. صورتی است. بله صورتی این است. صورتی است. خیلی خوب. شما شام نخوردی؟ چرا من شام خوردم. شام چه خوردید؟ من عدس درست خوردم. خیلی خوب. آل زهرا سلام. شما خوب هستید؟ السلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خانواده شما خوب هستند؟ بله آقا آنها خوبند. شما داری چی کار میکنی؟ من داری کلاس میگیرم. بله من دارم درس میخوانم. بله آقا. بله خوب. شما شام نخوردی؟ الان نخوردم. شما بفرمایید رنگین کمان کجا پیدا میشه؟ یا کجا دیده میشه؟ رنگین کمان کجا دیده میشود؟ رنگین کمان در آسمان دیده می شود. حسن. رنگین کمان در آسمان دیده میشود. خوب. کسی که رنگ میفروشد به او چه میگویند؟ رنگ فروش. رنگ فروش نه رنگ فروش. رنگ فروش آقا. نه فروش. رنگ فروش. بله متوجه شدی چی گفتم؟ بله آقا. بله. کسی که یعنی کون؟ نه کسی که یعنی جو. کسی که میوه میفروشد به او چه میگویند؟ یعنی متوجه هستی؟ بله آقا. بله. کسی که یعنی جو میوه میفروشد پھل بیچتا ہے به او اس کو چه میگویند؟ کیا کہتے ہیں؟ سوال دیکھ رہے ہیں آپ؟ ایک سوال سے آپ کتنے جگہ سوال کر سکتے ہیں. کسی کے میوه میفروشد به او چه میگویند؟ کسی که رنگ میفروشد به او چه میگویند؟ کسی که یخچال را تعمیر میکند به او چه میگویند؟ کسی که گوشت میفروشد به او چه میگویند؟ کسی که کفش میدوزد به او چه میگویند؟ کسی که لباس میدوزد به او چه میگویند؟ کسی که درس میخواند به او چه میگویند؟ کسی که درس میدهد به او چه میگویند؟ متوجه هستید؟ بله آقا. بله آقا. خیلی راحت ہے. کسی که میوه میفروشد به او چه میگویند؟ میوه فروش. جواب کامل بدید. کسی که میوه میفروشد به او میوه فروش میگویند. کسی که رنگ میفروشد به او چه میگویند؟ کسی که رنگ میفروشد به او رنگ فروش میگویند. کسی که کتاب میفروشد به او چه میگویند؟ کسی که کتاب میفروشد به او کتاب فروش میگویند. کسی که لباس میدوزد به او چه میگویند؟ کسی که لباس میدوزد به او خیاط میگویند. خیاط کہتے ہیں. میگویند کہتے ہیں. متوجہ هستید همه شما؟ بله آقا. بله آقا. دیکھیں کتنی جگہ سوال. کسی که درس میخواند به او چه میگویند؟ کسی که درس میخواند به او
دانشجو، دانش آموز و طلبه میگویند، یا درس خون هم میگویند. درس خان، درس خان یعنی درس دینے والے. درس خان. درس پڑھنے والا. اپنی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ پڑھیتل، پڑھیتو کیا بولتے ہیں؟ زیادہ پڑھتو پڑھاکو. پڑھاکو والے. درس خان یعنی زیادہ پڑھنے والا، درس جو پڑھتا رہتا ہے. خوب کسی کے بارے میں فرمائے شمام بگو یہ چیزی. بلے آقا. کسی کے بلے بگو کسی کے میوے می فروشت بے اونچے می گویند. میوے نہ، اس کی جگہ کوئی اور چیز لگائیے. کسی کے نان می پزد بے اونچے می گویند. کسی کے نان می پزد بے او نانوا می گویند. کسی کے غذا می پزد بے اونچے می گویند. کسی کے غذا می پزد بے او آشپز می گویند. آشپز می گوید. متوجہ شدید ہمیں یہ شما؟ بلی. اس سوال کو سمجھ میں آ گیا؟ اس کو بدل کے آپ کتنی چیزیں، اس سوال سے کتنے سوال بنا سکتے ہیں؟ جو میوے بیچتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ جو کپڑے سلتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ جو گوشت بیچتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ اس طریقے سے سوال کریں گے. کسی کے لباس می فروشت بے اوچے می گویان. کسی کے لباس می فروشت بے او لباس فروش می گویان. کسی کے مزرعه دارد به او چه میگویند؟ کسی که مزرعه دارد به او کشاورز میگویند. کسان کہتے ہیں جس کے پاس کھیتی ہوتی ہے. کسی کے بوزفل دارد به او چه میگویند؟ بوز یعنی چوپائے. بکری. بوز بکری. بکری. بوزفن بھیڑ. گوسفند یعنی بھیڑ. کسی کے بوزو گوسفند دارد به او چه میگویند؟ کسی کے بوزو گوسفند دارد به او دامدار میگویند. دامدار چوپائے. خوب کسی کے بوزو گوسفند را به چرا میبرد به او چه میگویند؟ کسی کے به بوزو گوسفند به چرا میبرد به او چوپان میگویند. چوپان. چرا، ابھی چرا مانی کیوں نہیں ہے؟ چرا یعنی چرانے کے لیے. جو کوئی بھی بھیڑ اور بکری کو چرانے کے لیے لے جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ چوپان. فارسی میں تو چوپان میگویند. چوپان. متوجہ شدید؟ بلے آقا. بلے آقا. چوپانی کے ہر روز به مردم دروغ میگفت به او چه میگفتند؟ وہ چرواہا جو لوگوں سے روز جھوٹ بول کے انہیں بہکاتا تھا اسے کیا کہتے تھے؟ چوپانے دروغ گو. جھوٹا چرواہا. کہانی پڑھی ہے آپ نے؟ بلے آقا. بلے آقا. گورگامات یعنی گورگ یعنی بھیڑیا. گورگ. گورف یعنی ولف بھیڑیا. ولف. خواندید این داستان شما؟ بلی. داستان چوپان دروغگو خواندید؟ بلی خواندم. بله خواندم. دروغگو. شما داستان چوپان دروغگو خواندید یعنی آپ نے جھوٹے چرواہے کی کہانی پڑھی ہے. داستان چوپان دروغگو. کسی کے دروغ میگوید به او چه میگویند؟ جو جھوٹ بولتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ دروغگو. دروغ تو جھوٹ کو کہتے ہیں. کسی کے دروغ میگوید به او چه میگویند؟ جو جھوٹ کہتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ دروغگو. چوپان دروغگو. جھوٹ بولنے والا چرواہا.
همه شما؟ بله. خیلی خوب. بله انشاءالله متوجه شدید یک سوال بود، یک سوال یکی نبود، یہ ایک سوال نہیں تھا. میں نے کیا کہا یہ ایک سوال تھا، لیکن یہ ایک سوال نہیں تھا. کتنے سوال تھے یہ ایک پیٹرن ہے ایک طرح سے. نہیں پیٹرن ہی بولتے ہیں اس کو. خاموش ہو جاتے ہیں. بله پیٹرن ہی تھا ایک طرح سے. اس طریقے سے آپ کتنے سوال کر سکتے ہیں. کسی کے دروغ میگوید بهوچه میگویند، کسی کے میوه بفروشد بهوچه میگویند، کسی کے لباس میدوزد بهوچه میگویند، کسی کے لباس میفروشد بهوچه میگویند، کسی کے گوشت میفروشد بهوچه میگویند. خیلی راحت ہے. کتنی گفتگو بڑھا سکتے ہیں اس ایک سوال سے. شما دیگه خسته شدید فکر میکنم. نه آقا. پس چرا صدای من نمیرسه؟ مشکل اینترنتی دارم. من مشکل اینترنتی دارم یا شما؟ یا نه من مشکل اینترنتی دارم نه شما؟ فقط شما خسته شدید. شما سر حال نیستید. شما سر حال نیستید. یعنی نه نه سر حال نیستید. یعنی من هستم آقا. شما سر حال نیستید یعنی اس آپ وقت لوگ آپ یہاں نہیں ہیں. مطلب موجود نہیں ہے آپ اس ٹائم. آپ کھوئے ہوئے ہیں. سر حال نیستید یعنی ایکٹیو نہیں ہے اس ٹائم. اچھا جواب نہیں دی. خیلی خوب نگاه کنید. خوب نگاه کنید. این رنگ درس ششم درباره چی بود؟ درباره رنگ بود. رنگ یعنی رنگ کلر. بله سبز. کلر. این چه رنگ است؟ این سبز است. این چه سبز رنگ؟ است. بله نگاه میکنید. نگاه میکنید. این بله. قرمز و سرخ یا قرمز بگویید یا سرخ، ولی قرمز پر رنگ. قرمز پر رنگ یعنی دارک رنگ. خب قرمز پر رنگ. این صورتی. این چه رنگ است؟ صورتی است. صورتی است. این گل چه رنگی است؟ این این گل گل صورتی است. صورتی است. نگاه میکنید. این برگ چه رنگی است؟ این برگ سبز این است. برگ سبز است. انار چه رنگی است؟ انار قرمز است. قرمز است. بله. گل. این گل چه رنگی است؟ این گل صورتی است. بله. این موز چه رنگی است؟ این این موز زرد است. بله. این چیز این نارنجی است. نارنجی چه رنگ دارد؟ نارنجی رنگ دارد. نارنجی دارد. کرم. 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 بله. کرم. این استکان چه رنگی است؟ این استکان کرم است. این استکان کرم است. بله. آسمان چه رنگ دارد؟ آسمان. آسمان آسمان رنگ آبی آبی رنگ دارد. دارد. آسمان. آسمان رنگ آبی دارد. این ساعت چه رنگی است؟ این ساعت این است. ساعت نفس است. بله بنفش است. پرپل بنفش. نارگیل چه رنگی است؟ نارگیل نارگیل قهوه‌ای است. است. بله. خرما چه رنگی است؟ خرما مشکی است. مشکی است. خرما سیاه است. خرما سیاه است. این ماشین چه رنگی است؟ این ماشین این سرمه‌ای ماشین است. سرمه‌ای است. سرمه‌ای یا سورمه‌ای؟ سرمه‌ای یا سورمه‌ای است. سرمه‌ای. بله. چه میگویند در انگلیسی این کلر؟ بله. نیوی بلو. نیوی بلو. نیوی بلو. بله سرمه‌ای. بله. این چی میگویند؟ اضربت اسمش این چیست؟ بله متوجه هستید این چیست؟ بله. این پیراهن است. نه این پیراهن نیست. اضربتول هستید؟ رفتید. نه لباس
نہ این خودم هم فراموش کردم. الان به شما میگویم. شاید لباس بهش میگویند بلوز. این بلوز توسی یا خاکستری است. خاکستری. این کبوتر چه رنگی است؟ این کبوتر سفید است. این ماشین چه رنگی است؟ این ماشین ماشین نقره‌ای است. نقره‌ای یعنی سلور سلور. بله این ماشین نقره‌ای است. این قرمز پررنگ، این آبی پررنگ، این سبز پررنگ، این صورتی کمرنگ، این توسی کمرنگ، آبی کمرنگ و این سبز کمرنگ. این قرمز کمرنگ. ڈارک اور لائٹ. کمرنگ یعنی لائٹ کلر. لائٹ. بھلے بے فرمائے آپ کچھ پوچھ رہے تھے. بھلے بے این چی میگویند؟ بے این بلوز میگویند. بلوز. بله آقا میدونم. خیلی خوب نگاه کنید. سیاه و سفید. این عکس سیاه و سفید است. این عکس سیاه و سفید است. یعنی بلیک اینڈ وائٹ. پکچر بلیک اینڈ وائٹ ہے. بلیک اینڈ وائٹ ہے. بلیک اینڈ وائٹ ہے. این عکس رنگی است. این عکس رنگی است. این فوٹو کلرفول ہے. این چیز این رنگین کمان است. رنگین کمان کجا دیده می شود؟ رنگین کمان آسمان دیده می شود. کہاں دکھائی دیتا ہے؟ آسمان. اندرधनुष رہنما کہاں دکھائی دیتا ہے؟ آسمان میں. کجا دیده می شود؟ در آسمان دیده می شود. آبرنگ یعنی واٹر کلر. قلم مو یعنی برش، پینٹنگ برش. اسپرے رنگ یعنی اسپرے رنگ. چار پائے یعنی سٹول. چار پائے یعنی اسٹول. دیکھ لو کیسے بنتا ہے. بھلے الان ہاں این تو خیلی خوب. چهار پایه. رنگ فروش. کسی که رنگ می فروشد به او چه میگویند؟ کسی که رنگ می فروشد به او رنگ فروش میگویند. کسی که ماشین را کسی که به ماشین رنگ میکند یا ماشین را رنگ میکند به او چه میگویند؟ کسی که ماشین را رنگ میکند نقاش میگویند. بله کسی که بله این آقا چه کار میکند؟ این آقا رنگ میزند. به دیوار رنگ میزند. دیوار پر پینٹ کر رہا ہے. این پسر چه میخواهد؟ این پسر چه میخواهد؟ این پسر شیر میخواهد. بله این پسر چه میخواهد؟ این پسر چون زیرکه. این پسر زیرکه. زیرک یعنی بله زیرک. این پسر زیرکه. این پسر پول میخواهد. پول میخواهد. متوجه شدید؟ چی گفتم؟ زیرک. زیرک یعنی زیرک. صدای من میرسه؟ بله. زیرک یعنی کلیور. نه کلیور. این پسر زیرکه. زیرکه یعنی زیرک است. چرا زیرک است؟ چون آن پسر شیر میخواهد. وہ بچہ دودھ مانگ رہا ہے. این پسر پول میخواهد. یہ بچہ پیسے مانگ رہا ہے. بله خیلی خوب. به نظر شما کدام یک از اینها زیرک است؟ متوجه هستید یعنی چی گفتم؟ آپ کی نظر میں کون کلیور ہے؟ بله به نظر شما کدام پسر زیرک است یا زیرکتر است؟ زیرکتر است. به نظر شما کدام پسر زیرکتر است؟ آپ کی نگاہ میں کون سا لڑکا زیادہ ہوشیار ہے؟
بله پسری که پول میخواهد، آن پسر زیرکتر از آن پسر است که شیر میخواهد. وہ لڑکا جو پیسے مانگ رہا ہے، پیسے لے چاہتا ہے، وہ لڑکا اس لڑکے سے جو دودھ چاہتا ہے اس سے زیادہ ہوشیار ہے، نہیں؟ بله. بله. خیلی خوب. این آقا از چه چیزی استفاده میکند؟ این آقا از چه چیزی استفاده میکند؟ این آقا از گوشی یا از موبایل استفاده میکند. این خانم از چه چیزی استفاده در غذا خوردن؟ این خانم در غذا خوردن از چه چیزی استفاده میکند؟ این خانم در غذا خوردن از قاشق استفاده میکند. شما در غذا خوردن از چه چیزی استفاده میکنی؟ بگو من از چنگال استفاده میکنم. چنگال متوجه هستی؟ چنگال یعنی چی؟ No. Bali. چنگال یعنی فوق. شما بفرمایید در نوشتن، شما در نوشتن از چه چیزی استفاده میکنی؟ من در نوشتم از خودکار استفاده میکنم. از خودکار استفاده میکنم. شما در نوشتن از چه چیزی استفاده میکنی؟ من در نوشتن از خودکار استفاده میکنم، یا من در نوشتن از خودنویس استفاده میکنم، یا من در نوشتن از مداد استفاده میکنم. ولی من در نوشتن از تایپینگ استفاده میکنم. من زیرکتر هستم. بله. خوب شوخی میکنم. خوب سبز، قرمز، صورتی، زرد، آبی، قهوه‌ای، سیاه، سفید. نردبان. نردبان یعنی سیڑھی. دیکھیے ایک ہوتا ہے پلے، پلے، اور ایک ہوتا ہے نردبان. کیا فرق ہے پلے اور نردبان میں؟ پلے میں اسٹیپ والی ہوتی ہے، نردبان جو لکڑی والی ہوتی ہے. جو پلے یعنی زینہ، اور نردبان یعنی سیڑھی جو الگ سے لگاتے ہیں. سیڑھی. گوش کنیدو بخوانید، گوش کنیدو بخوانید. آقای سید محمد کاظم مهدی سلام، خوب هستی شما؟ منم خوب هستم. شما شماره یک بخوانید. در خانه ما یک چہار پایه قهوه‌ای وجود دارد. میرے گھر میں ایک اسٹول براؤن کلر کا، ایک براؤن اسٹول، چوپائے چہار پائے قہوہئی صفت موصوف ہے. چہار پائے قہوہئی یعنی براؤن اسٹول ہے، موجود ہے. ہمارے گھر میں ایک براؤن اسٹول موجود ہے. خیلی خوب. خوب. خانم معصوم سمانی صدای من میرسه؟ بله آقا. شما شماره 2 بخوانید. خوب هستی شما؟ من برای دختر من برای دختر کوچکم. من برای دختر کوچکم. من برای دختر کوچکم جوراب صورتی میخرم یعنی میری. میں یعنی میں، برائے یعنی لیے، دختر یعنی بیٹی. دختر کوچکم، کوچک چھوٹی بیٹی، کوچکم میری چھوٹی بیٹی کے لیے. میں اپنی چھوٹی بیٹی کے لیے پنک موزے خریدوں گی یا خریدتی ہوں. خوب. آقای احتشام سلام، خوب هستی شما؟ چاندنی هستی شما؟ صدای من میرسه؟ گل زهرا؟ بله آقا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ شماره 3 بخوانید. بسم الله الرحمن الرحیم. پسرم
جواد جواد نہیں، پسرم جواد، پسرم جواد، جواد پسر جواد یک خطکش پسرم جواد، پسرم جواد یک چرا خطکش جواد، چرا هر بار میگی جواد جواد، به شما گفتیم جواد، جواد جواد، شما میگی جواد. پسرم جواد، میرا بیٹا جواد ایک اسکیل ایک چھوٹا اسکیل رکھتا ہے. بله. خطکش او خطکش او بنویش است. چی گفتید؟ بنفش بله. خطکش او بنفش است، یعنی میرا بیٹا جواد ایک چھوٹا اسکیل رکھتا ہے. خطکش او بنفش است، اس کا اسکیل بلو ہے، پرپل ہے، پرپل. خوب. سیدہ ضیا رضوی شما بخوانی شماره 4. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستم رضا خودکار مشکی دارد. چرا رضا؟ رضا یعنی میرا دوست رضا. نگو رضا، بله آقا. دوستم رضا. دوستم رضا خودکار مشکی دارد، خودکار یعنی میرا مشکی دوست دارد. یعنی میرا دوست رضا بلیک کلر کا پین رکھتا ہے، بلیک پین رکھتا ہے. او خودکار آبی و قرمز میخواهد. خودکار آبی و قرمز میخواهد یعنی وہ بلو اور ریڈ پین چاہتا ہے. بله. خوب. سبھی کے شما بخوانی شماره 5. آنمد رنگ فروش نہیں، وہ آدمی کلر بیچنے والا نہیں ہے. او رنگکار است، وہ پینٹر ہے. او الان خانه ما را رنگ میزند، وہ ابھی گھروں میں کلر دیتا ہے. خانه ما را ہمارے گھر میں وہ رنگ کلر کرتا دیتا ہے. ہے. خوب. تحسین فاطمه شماره 6 شما بخوانید. هستی تحسین فاطمه؟ ہلو رفتی؟ بلی آقا کجا بودی؟ هستم. بله بخوانی شماره 6. آیا این عکس رنگی نیست؟ کیا یہ پینٹنگ کلرفل نہیں ہے؟ نہ این عکس کیا یہ فوٹو سیاہ و سفید است. نہیں یہ پینٹنگ نہ یہ عکس یعنی پکچر فوٹو، یہ پکچر پکچر بله بلیک اینڈ وائٹ ہے. احسنت. خوب. شماره 7 هم بخوانی شما. بخوانی شماره 7. شما کدام جامدادی را می خواهید؟ آپ کون سی جامدادی؟ جیومیٹری باکس. بله جیومیٹری باکس چاہتے ہیں. من جامدادی نارنجی را می خواهم. میں اورنج کلر کی جیومیٹری باکس چاہتی ہوں. خوب. آقای خوب. آل زهرا شما بخوانی شماره 8. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. ایشان برای نوشتن از ماضی قرمز استفاده می کند یا آبی. بله. من الان ببخشید میں نے آپ سے کہا تھا شما در نوشتن لکھنے میں آپ کیا استفادہ کرتی ہوں، غلط تھا. در نوشتن نہ برای نوشتن. شما برای نوشتن از چه چیزی استفاده میکنی؟ من برای نوشتن از ماضی. بله. ایشان برای نوشتن از ماضی کے قرمز استفاده میکند یا آبی؟ وہ لکھنے کے لیے ریڈ مارکر سے یوز کرتی ہیں یا بلو؟ وہ از ماضی کے آبی استفاده میکند. وہ بلو مارکر سے استفادہ کرتے ہیں یعنی بله وہ یوز کرتے ہیں. لطفاً جایگزین کنید. متوجه هستید؟ لطفاً جایگزین کنید. نگاه کنید. سه تا کلمه. فرزندم مداد رنگی آب رنگ، یعنی فرزندم از مداد رنگی استفاده نمی کند، او از آب رنگ استفاده می کند. متوجه شدید آقای نهال؟ سه تا کلمه. فرزندم مداد رنگی آب رنگ. فرزندم از مداد رنگی استفاده نمی کند، او از آب رنگ استفاده می کند. شما بفرمایید شماره 1. پدرم خودکار ساخت خودکار آبی. جیسے انہوں نے مثال دی ہے ایسے ہی آپ بھی اس مثال کے پیٹرن میں اس کو ڈھالیے.
جیسے انہوں نے کہا فرزندم از مداد رنگی استفاده نمی کند، او از آبرنگ استفاده می کند. شما بفرمایید پدرم خودکار سبز خودکار آبی. بگو پدرم از خودکار سبز استفاده نمی کند، او از خودکار آبی استفاده می کند. او از خودکار آبی استفاده می کند. متوجه شدید؟ بله آقا. بله. کسی هست که متوجه نشده باشد؟ کوئی ہے جو متوجه نہ ہوا ہو؟ بلے آقا من متوجہ شدم. احسن که متوجه شدید. خیلی خوب نگاه بفرمایید. نگاه بفرمایید. مثال چی بود؟ فرزندم از مداد رنگی استفاده نمی کند، او از آبرنگ استفاده می کند. این استاد مان یک کلمه استاد مان ماژیک قرمز ماژیک قرمز ماژیک قرمز ماژیک مشکی ماژیک مشکی. استاد مان یعنی ہمارے استاد مان از ماژیک قرمز استفاده نہیں کند. ہمارے استاد ریڈ مارکر استعمال نہیں کرتے ہیں. او از ماژیک مشکی استفاده میکنند، وہ بلیک مارکر یوز کرتے ہیں، اس سے استفادہ کرتے ہیں، وہ یوز کرتے ہیں. بھلے نگاہ کنید. محمد رضا رضا نہ خوانید، رضا محمد رضا پاک کون، رضا نہیں رضا. پاک کون غلط گیر. آپ نون میں نقطہ لگائیے. خوب نگاہ کنید. محمد رضا بخوانید. کسی کی بخوانید؟ بخوانید. محمد رضا از محمد رضا از پاکون نمی استفاده میکند. بله محمد رضا از پاکون استفاده نمی کند. او از غلط گیر استفاده می کند. او از غلط گیر استفاده می کند. نرگس جارو دستی نرگس جارو دستی جارو دستی یعنی ہاتھ والی جھاڑو. جارو برقی لائٹ والی ویکیوم کلینر. ویکیوم کلینر. نرگس بخوانید. نرگس از جارو دستی نرگس از جارو دستی استفاده نمی کند، او از جارو برقی استفاده می کند. او از جارو برقی برق یعنی بجلی والے بجلی. نرگس از جارو دستی استفاده نمی کند، او از جارو برقی استفاده می کند. بله. بنا متوجه هستید؟ نردبان چهار پایه. کی میخواند؟ کون پڑھے گا؟ نه از ترجمان او از چهارپای استفاده می کند. احسن. بنا از نردبان استفاده نمی کند. از چارپای استفاده وہ میکند. از چہارپائی استفادے میں کنات یعنی راج سیڑھی کا استعمال نہیں کرتا ہے، وہ سٹول کا استفادہ کرتا ہے. اسٹول کا استعمال کرتا ہے. نجار یعنی کارپینٹر. آہن یعنی لوہا چوب یعنی لکڑی. نجار نجار از آهن استفاده نمی کند، چوب او از استفاده چوب استفاده نمی کند. نجار از آہن استفادے نہیں کند، وہ از چوب استفادے نہیں کند. کارپینٹر لوہا یوز نہیں کرتا ہے، وہ لکڑی یوز کرتا ہے. لکڑی یوز کرتا متوجہ شدید؟ ان تمرین متوجہ شدید؟ بلے آگا. سے آپ جملے بنا سکتے ہیں. من برائے نوشتن از خود نویس استفاده نمی کنم، من از خودکار استفاده برای نوشتن از خودکار استفاده می کنم. متوجه شدید؟
بله آقا. بله نگاه کنید خواستن یعنی چاہنا، مصدر ہے خواستن. مضارع کیا؟ خواہد می خواہم میں چاہتا ہوں. بخوانید می خواہم، می خواهم می می خواهم، خواهی، می می خواهد خواهی، می خواهد، می خواهیم، می می خواهیم، می خواهی. خواهیم، می خواهند. رنگ زدن، رنگ زدن یعنی رنگ رنگ زدن، پینٹ کرنا. رنگ رنگ میزنم، زنان رنگ میزنی، رنگ رنگ میزند، میزند، رنگ رنگ میزنی، میزنی، رنگ رنگ میزنی، رنگ میزنی، رنگ میزنند. میزنند. بله کجا بله رفتن بچه ها، کجا رفتن؟ استفاده کردن، استفاده استفاده کردن یعنی کردن، یوز کرنا. کردن استفاده استفاده میکنم، میکنم استفاده استفاده میکنم، میکنی استفاده میکنی، استفاده استفاده میکنند، میکند، استفاده میکنی، استفاده میکنن استفاده میکنید، استفاده میکنند. بله استفاده کردن کے ساتھ از استعمال ہوتا ہے. من از خودکار استفاده میکنم. بله ماشین را رنگ میزند، دیوار را رنگ میزند، میز را بله رنگ میزند. اس کے ساتھ را استعمال ہوگا. نگاہ کنید واضح پرسشی بتایا تھا کہ شروع میں درس کے کہ بلی مبتدا میں کیا پڑھائیں گے؟ بلے. واضح پرسشی چرنگ کے بارے میں بتائیں گے، جو کہ میں آپ کو پہلی کتاب میں پوچھ چکا ہوں، بتا چکا ہوں. این رایان چرنگاست یا ابھی میں نے این جیسے این پریکٹس رایان کی. مشکی است. بھلے این رایان مشکی است. یہ کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ کس کلر کا ہے؟ یہ این پیراہن چرنگاست، این پیراہن صورتی است. نہیں آن کیونکہ دور ہے آن دیکھیے. پیراہن، آن پیراہن چرنگاست، آن پیراہن آن صورتی پیراہن است. صورتی است. لطفاً یکی بخوانید. کس آل زہرا گل زہرا بعد از آن زہرا زیشان بعد از سبھی کے یکی بخوانید. آل زہرا بلے آقا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آن کبوتر چیرنگ است. وہ کبوتر کس کلر کا ہے؟ آن کبوتر سفید است. وہ کبوتر سفید رنگ کا ہے. گل زہرا. بسم الله الرحمن الرحیم. سطل کلاس شما چه رنگ است؟ بالٹی کاشی بالٹی. سطل کلاس شما صفت موصوف مضاف لے کے آپ نہیں پریکٹس کی ہے نا، اس وجہ سے ہے یہ سب. ورنہ مضاف سطل یعنی بالٹی، سطل کلاس کی بالٹی. کلاس شما آپ کے کلاس کی بالٹی. سطل کلاس شما آپ کی کلاس کی ڈسٹ بین، آپ کے کلاس کی ڈسٹ بین چرنگ است. سطل کلاس ما قرمز است. ہمارے کلاس کی ڈسٹ بین لال رنگ کی ہے. بلے زہرا زیشان شما بخوانی شمارے سے. الرحمن الرحیم. آیا علی نہ سے شمارے سے. کفش رنگی دوست داری؟ بله کفش چه رنگی دوست داری؟ کفش چه رنگی دوست داری؟ آپ من کون سے کفش کلر کے جوتے پسند کرتی ہیں؟ دوست من دارم. کفش قهوه‌ای دوست دارم. میں براؤن جوتے پسند کرتا ہوں. براؤن جوتے پسند کرتا ہوں. نگاہ میں فرمائے چرنگی کے نہیں. دیکھیے ابھی تک ہم چرنگ پڑھ رہے تھے نا، چرنگ. بلے چرنگ پڑھ رہے تھے. چرنگ پڑھتے پڑھتے بیچ میں یہاں گیا چرنگی. چرنگی اور چرنگ کے ایک ہی معنی ہے. پیرانے او چرنگاست اور پیرانے او سفیداست. لیکن آپ کہیں پیراہن چرنگاست نہ، یہ بے گوئم نہ گوئم تو بعد میں ہے، وہ اس طریقے سے نہیں. اس کے معنی بھی وہی ہے، چرنگاست یا چرنگیاست. من کفش شما یعنی کفش چرنگی دوست داری. آپ کس کلر کے شوز پسند کرتے ہیں؟ من کفش قهوه‌ای دوست دارم. شماره 4 آقای نهال شما بخوانی. ماشینش را میفروشد یعنی کیا علی اب ماشین یعنی گاڑی، ماشینش اپنی گاڑی میفروشد بیچتا ہے یا بیچ رہا ہے. بلے وہ ماشینش را میفروشد، ہاں وہ اپنی گاڑی. ماشین علی چه رنگی است؟
ماشین علی مضاف مضاف الیہ علی کی گاڑی چرنگیاس کس کلر کی ہے ماشین او نقرہیاس اس کی گاڑی سلور کلر ہے آسان خوب بعد از سبھی کے شما بخانی شمارے 5 بلے این پرچم کدوم کشور است این پرچم کدام کشور است این پرچم ایران است ایران است یہ ایران کا پرچم ہے پرچم ایران 6 رنگ است ایران کے پرچم کا کلر کیا ہے پرچم ایران سبز سفید و قرمز است گرین وائٹ اور ریڈ حسن بگوئیم ہمیں یہ کہنا چاہیے ایسے کہیں آپ پیراہن او چرنگ است تو آپ کہیں پیراہن او سفید است یہ جملہ سوال اور جواب ٹھیک ہے لیکن او پیراہن چرنگ است یہ غلط ہے پیراہن او چرنگ است ایسے ہونا چاہیے تھا او شروع میں نہیں پیراہن شما پیراہن او پیراہن من یہ بعد میں ہونا چاہیے یہ غلط ہے او پیراہن چرنگ است خوب لطفاً توجہ بفرمائید نشان اضافه خوب بعد از شما کی بود ما خانوم معصوم سمانی هست شما خانوم معصوم سمانی شما چقدر مشغول هستید نہیں آگا بله بخوانید نشان اضافه شماره 1 نشان اضافه بخوانید پیراهن از اینجا بخوانید بسم اللہ الرحمن الرحیم پیراہن من در کمود است کمود است یعنی پیراہن من در کمود است پیراہن یعنی کرتا شرٹ ٹاپ پیراہن من یعنی میرا میرا کرتا در کمود است پیراہن من در کمود است میرا شرٹ میرا کرتا میرا ٹاپ الماری میں ہے من بلے بخانی من پیراہن آبی رادوس دارم میرا کرتا میں پیراہن آبی پیراہن من پیراہن آبی من پیراہن آبی را دوست دارم میں بلو شرٹ پسند کرتی ہوں یا بلو ٹاپ پسند کرتی ہوں دیکھیے آپ کو میں نے اس دن بھی بتایا تھا آپ لوگوں کو اور پہلی کتاب میں تو باقاعدہ ڈیٹیل میں بتایا تھا ترکیب 2 طرح کی ہوتی ہے ترکیب وصفی ترکیب اضافی کل بھی بتایا تھا ترکیب یعنی 2 چیزوں کو ایک کرنا اب یہ پیراہن الگ ہے من الگ ہے دونوں کو ایک کر دیا ابھی ایک ہے یہ اب یہ مت پڑھیے گا پیراہن من الگ الگ نہیں اب کہیے پیراہن من یہ پیراہن الگ ہے آبی الگ ہے لیکن اب اس میں ترکیب اضافی ہے لہذا نہیں ترکیب وصفی ہے یہ لہذا ابھی دونوں ایک ہو گئے اب اس کو الگ الگ مت پڑھیے گا من پیراہن آبی نہیں پیراہن آبی من پیرا تو اس کو ایک پڑھیے دیکھیے ابھی آپ سمجھ رہے ہوں گے پتہ نہیں یہ کیوں نشان لگاتا جا رہا ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے دھیان دیا یہاں پہ کچھ نہیں یہاں پہ میں نے کیوں سب کے نیچے نشان لگائے تھے کچھ کے نیچے 4 پایہ قہوہی دختر کوچی جوراب صورتی خطکش پوچی خودکار مشکی خودکار آبی جامدادی نارنجی یہ سب کیا ہے یہ اس میں دیکھیے 4 پایہ ایک الگ ورڈ ہے قہوہی ایک الگ ورڈ ہے لیکن اب یہ ایک کر دیے گئے ہیں ان کو ترکیب دے دی گئی ہے جوراب الگ ہے صورتی الگ ہے اب ان دونوں کو ایک کر دیا گیا اب اس کو الگ الگ مت پڑھیے جوراب صورتی جوراب صورتی خطکش کوچک 2 الگ الگ ورڈ ہیں لیکن ابھی ایک کر دیے گئے ترکیب دے دی گئی ملا دیا گیا خود خطکش کوچک خودکار آبی خودکار ایک الگ ورڈ ہے آبی ایک الگ ورڈ ہے لیکن دونوں کو ترکیب دے دی ترکیب وصفی اب یہ ایک ورڈ پڑھیے آپ سے الگ الگ مت پڑھیے خطکش کوچک یا خودکار آبی نہیں خطکش کوچک خودکار آبی ابھی ایک ورڈ ہے یہ سمجھ رہے ہیں آپ لوگ بلے آگا جی ترکیب یاد ہے میں نے کل سمجھایا تھا بلے آقا پھر ابھی سمجھاتا ہوں ابھی دیکھیے اب دیکھیے یہاں پہ کیا دیکھا آپ نے ایک ورڈ پیراہن دیکھا ان 2 جملوں میں بلے آگا اور پیراہن کے نیچے کیا دیکھا زیر ہے پیراہن یہ زیر دیکھا ریڈ کلر میں اور اس کے بعد پہلے جملے میں من دیکھا دوسرے جملے میں آبی دیکھا یعنی پیراہن من پیراہن آبی 2 ورڈ کو پیراہن اور من 2 الگ الگ
پہلے پیراہن اور من دو الگ الگ ورڈ تھے, دونوں کو ایک کر دیا گیا, ترکیب دے دی. ترکیب کا کیا معنی؟ ملانا. ترکیب دینا بھی ترکیب ہے. ملانا دو کلموں کو دو طرح کا ہوتا ہے, کبھی یہ ترکیب وصفی کہلاتی ہے, کبھی ترکیب یہ والی اضافی کہلاتی ہے. ترکیب اگر دو ورڈ کو ایک کیا گیا ہے وہ ترکیب وصفی ہے, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ان دو ورڈ میں ایک صفت اور ایک موصوف ہے. ترکیب اضافی میں اگر دو ورڈ کو ایک کیا گیا ہے وہ ترکیب اضافی ہے, تو اس کا مطلب ایک مضاف اور ایک مضاف ہے. یہ ہے. تو لیکن اب یہ دونوں ایک کہلائیں گے, ایک ورڈ کہلائیں گے. بخانی کی مخانہ سیدہ ضیاء رضوی بخانی زود بخانی شمارے یہ فاطمه ساعت نقره‌ای دارد, یعنی نقره‌ای دارد. فاطمہ سلور گھڑی رکھتی ہے. سلور گھڑی فاطمہ کی گھڑی سلور کلر کی ہے. نہیں, اب ایک ہے یہ ورڈ, ساعت الگ نہیں ہے, نقرئی الگ الگ تھے یہ, لیکن اب ایک ہیں. اب یوں مت کہیے گھڑی مثلاً سلور ہے, نہیں, سلور گھڑی رکھتی ہے. فاطمہ سلور گھڑی رکھتی ہے. شمارے دو آقا سید محمد کاظم مہدی شما بخانی. ماشین استاد من سفید است, ہمارے استاد کار سفید ہے. بھلے تحسین فاطمہ شمارے سے شما بخانی. بلی استاد ما برای نوشتن روی تابلو از ماشی آبی و مشکی استفاده می‌کند. ہمارے استاد پر لکھنے کے لیے کجا رفتی تحسین فاطمه خواب هستی شماره 3 بخوانید نرفتی شما میخوای زود تمام بشه. بله خیلی خوب. آقا وہ کچھ کام کر رہے تھے. میدونم متوجه شدم لگ رہا ہے. بله شماره 3 بخوانید. مادرم میری ممی ظرف غذا را در ظرف شویی میگذارد. مادرم ظرف غذا را در ظرف شویی میگذارد, یعنی کھانے کے برتن. کون؟ میری ممی کھانے کے برتن سنک میں رکھتی ہیں. آسان. آقای نہال شما شماره 4 بخوانید. قوم. بھلے یوسف کی بیوی قوم یونیورسٹی میں پڑھتی ہے. شمارے 5 پدرم از فروشگاه برای من, میرے پاپا نے مول سے برائے من میرے لیے یہ تشک صورتی ایک پنک تکیا, تشک یعنی گدا, ایک پنک گدا وہ ایک بالش آبی اور ایک بلو تکیا بلو میخرات خریدیں گے. میرے پاپا مال سے یا دکان سے میرے لیے ایک پنک گدا اور ایک بلو پلو خریدیں گے. متوجہ شدید؟ استاد ما برای نوشتن روی تابلو, استاد ما بھلے برای نوشتن بر روی تابلو, ہمارے استاد بورڈ پر لکھنے کے لیے از ماشی کے آبی و مشکی استفادے میکنند, وہ بلو اور بلیک مارکرز یوز کرتے ہیں. فرزندت چرنگی را دوستارا, آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی کون سا کلر پسند کرتی ہے وہ رنگ کریم و قہوہئی را دوستارا, وہ کریم اور براؤن پسند کرتی ہے یا کرتا ہے. آن مرد جوان چه کار میکند, آن مرد جوان چه کار میکند, وہ جوان مرد کیا کرتا ہے, او اتاق پذیرائی را رنگ میزند, وہ ڈرائنگ روم کو پینٹ کرتا ہے. شما چه میخواهی, آپ کیا چاہتی ہیں؟ مان, یا آپ کیا چاہتے ہیں؟ مان آب رنگ و کاغذ رنگی میخواہم, میں واٹر کلر اور رنگین کاغذ چاہتا ہوں. کلر پیپر. خوب نگاہ بھی فرمائی, نگاہ کنید الان اینجا نگاہ کنید, تمام میکنم درس تمام میکنم الان نگاہ کنید. میں نے آپ لوگوں کو پہلی کتاب میں
मुजाफ मुजाफ इलैह सिफत मौसूफ समझाया था। फिर इस किताब में भी समझाया था जब गिनती पढ़ा रहा था, जब गिनती पढ़ा रहा था, ठीक है, वहां पे भी मैंने ये समझाया था, फिर समझा रहा हूँ। तरकीब कल भी समझाया था, फिर समझा रहा हूँ। तरकीब यानी जोड़ना, मिलाना, जोड़ना। ये जोड़ जो होता है, अब जाहिर सी बात है जोड़ने के लिए कम से कम दो चीजें तो चाहिए, या एक चीज को जोड़ देने कहीं कम से कम जो जोड़ दो चीजों का होता है। तो ये जोड़ जो होता है, तरकीब जो होती है फारसी में, फारसी की बात कर रहा हूँ, अरबी में भी हालत यही है। तरकीब दो तरह की होती है, तरकीबे वस्फी, तरकीबे वस्फी और इजाफी, तरकीबे इजाफी, तरकीबे इजाफी, बेनविसी बेनविसी, तरकीबे तरकीबे वस्फी, तरकीबे इजाफी। देखिए किताब, ठीक है, अहमद, किताब अहमद, किताब जदीद, किताबें जदीद, ठीक है। ये दो अलग अलग वर्ड हैं। किताब अलग वर्ड है, अहमद अलग वर्ड है। किताब अलग वर्ड है, जदीद अलग वर्ड है, दो अलग अलग है नहीं। भले आगा। अब इन्हें तरकीब करनी है, हमें तरकीब यानी मिलाना है। अब मिलाने का मतलब यह है कि अगर अलग अलग है तो माना किताब और अहमद दोनों अलग अलग है, लेकिन जब हम इन्हें मिला देते हैं तो ऐसे कह देते हैं किताबें अहमद, ठीक है। इसे तरकीब दिया किताबें जदीद। अभी तरकीब हो गई। अब ये जो अलग अलग वर्ड थे, अब ये एक वर्ड हो गया, ये एक वर्ड हो गया। आप इसे यूं नहीं कहेंगे कि अहमद की ये वो किताब का अलग माना और उसके नहीं, कि अहमद की किताब, नई किताब अहमद की किताब। तो इस तरकीब दी हमने, मिलाया, इस मिलाने को, इस वाले मिलाने को तरकीब इजाफी कहा जाता है। इजाफी यानी जिसमें एक मुजाफ होता है और एक मुजाफ है, एक चीज की निस्बत दूसरे की तरफ दे दी। अभी किताब की निस्बत किसी की तरफ नहीं थी, लेकिन अब किताब की निस्बत अहमद की तरफ है, अहमद की तरफ है, अहमद की किताब। अभी किताब और जदीद में कोई रब्त नहीं था, लेकिन जब हमने मिला दिया, तरकीब दे दी, किताब जदीद, दोनों में तरकीब दी। इस तरकीब का नाम क्या है? तरकीबे वस्फी। तरकीबे वस्फी यानी तरकीब वस्फी में दो वर्ड को एक किया जाता है, जिनमें एक वर्ड सिफत होता है, दूसरा मौसूफ। आरबी में दो वर्ड को एक किया जाता है, जिसमें एक वर्ड मुजाफ होता है, दूसरा मुजाफ इलैह। एक वर्ड को दूसरे की तरफ इजाफत दे देते हैं, ठीक है। और मैंने एक बात आपको याद हो तो बहुत ज्यादा अहम, कि फारसी में खास करके और जबानों का भी, लेकिन फारसी में खास करके आप छोटा सा लाइन और छोटी सा वर्क भी नहीं दिखा सकते जो इनसे खाली हो। सबसे ज्यादा यूज इन्हीं चीजों का होता है, तरकीबे वस्फी और तरकीबे इजाफी। आपके साथ लिखने बैठ जाइए, आप फारसी का कोई एक सफा पढ़ लीजिए, तजवीज जो पढ़ते हैं, मैंने उनको प्रैक्टिकल में दिखाया भी था कि देखिए कितनी एक लाइन में, दो लाइन में कितनी तरकीबे वस्फी और इजाफी आ जाती है जी। मैंने इसके बगैर नामुमकिन है, और इसी में हम सबसे ज्यादा कमजोर हो तो कैसे आ जाएगी हमें, आप खुद सोचिए। जो चीज, जिस चीज का यूज 70-80% से भी ज्यादा हो रहा है किसी जबान में, और उसमें हम कमजोर रहे हैं, तो इसका मतलब पूरी जबान में कमजोर है हम नहीं। लिहाजा और अब देखिए, कोई ऐसा भी नहीं है कि मैंने एक ही बार बताया, पहली किताब में कई बार मुजाफ इलैह सिफत मौसूफ बताया, कई बार। अब इस किताब में भी ये तीसरी चौथी बार बता रहा हूँ, फिर भी मैं आपसे इबारत बहुत सौ से पढ़वाता हूँ, नहीं पढ़ पाते वो। क्यों? अगर मैं अभी शेर ना लगाऊं आप नहीं पढ़ पाएंगे। बहुत सी इबारत में तरकीब वस्फी पढ़ेंगे आप, जबकि आपको मालूम है दो वर्ड को एक कर दिया, तरकीब वस्फी। अब मसला ये है कि जब हम तरकीब देते हैं, इस तरकीब की कुछ अलामत है, इजाफत जब करते हैं इसकी अलामत है, कहाँ है? जेर और अहमद किताब जदीद में इसमें मुजाफ इलैह में इजाफत की निशानी
زیر ہے، صفت موصوف پہ بھی اضافت کی نشانی زیر ہے. تو پھر زیر یا ہے. کہاں پہ آئے گی؟ یا انہی ورڈ میں آئے گی جن میں مضاف یا موصوف کے آخر میں گول ہے یا الف، گول ہے یا الف یا واو بس یا ہو. اور یہ ہے کہ اگر یا ہوگی تو یہ والی یا لکھی نہیں جائے گی، پڑھی جائے گی. پوری، دیکھیے پوری میں اپنی زبان میں پوری یعنی کیفلی، پوری میں یا ہے. اب میں اسے اضافت کروں تو اس میں اضافت کی نشانی پڑھی جائے گی. کیا پڑھی جائے گی؟ پوری یہ من، پوری یہ من، لیکن لکھی نہیں جائے گی، باقی جگہ ہوگا. سمجھ رہے ہیں آپ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ جب ہم ترکیب دیتے ہیں تو ترکیب چاہے وصفی ہو چاہے اضافی ہو، اس میں علامت دونوں میں سیم ہے. وہ کیا ہے؟ زیر اور یا. یا جو ہے وہ علامت ہوگی، لیکن انہی ورڈ کا آخر میں ہوگا، انہی کے بعد جن ورڈ کا آخر میں گول ہے وہ یا الف ہو. عصائے موسیٰ، حلوے من، مدرسہ من، خانہ شما. ٹھیک ہے، وہاں یا ہوگی علامت یہ اضافت کی نشانی کیا ہوگی؟ یا ہوگی. اس کے علاوہ باقی سب جگہ اضافت کی نشانی زیر ہوگی. ٹھیک ہے، لہذا آپ عبارتیں پڑھتے وقت زیر اگر آپ کو نہیں بھی دکھائی دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ نہیں ہے، اسے پڑھیے. آپ اس کی پریکٹس کیجئے تبھی پڑھ پائیں گے. ٹھیک ہے، دیکھیے ذرا اب یہاں پہ کاغذ الگ ہے، رنگی الگ ہے، اضافت کی نشانی زیر یہاں ہے بھی نہیں، تو آپ پڑھیے اسے. وہ کیسے پڑھیں گے؟ وہ پریکٹس کر کے پڑھیں گے. کاغذ رنگی، اتاق پذیرائی، رنگ کریم، ماضی کے آبی، تشک صورتی، بالش آبی، یہ آپ پریکٹس کر کے صفت موصوف کی کلائیے گا انشاءاللہ. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد. معذرت چاہتا ہوں، تھوڑا سا وقت زیادہ ہو گیا، تھوڑا نہیں بہت زیادہ ہو گیا.